سامانه سایت یا سامانه سمیاد و نات هم برای من درست شد. به لیست دانشجو دسترسی دارم و انشالله انتهای کلاس بر اساس در واقع شرکت کردن توی این کلاس من شرکت کننده ها یا افرادی که حضور دارن توی این کلاس من حضورشون رو ثبت میکنم داخل این لیست. اما این جلسه میخوایم اولین سناریوی خودمون رو توی محیط پکت تریسر ران بگیریم و اجرا کنیم. امیدوارم که تمام دوستان اون نرم افزار پکت تریسر رو نصب کرده باشن و روی سیستم هاشون داشته باشن تا بتونیم این جلسه رو با یادگیری کامل بتونیم جلو ببریم. خب رکورد این جلسات رو هم من علاوه بر این که توی کانال قرار میدم توی سامانه سمیاد هم یک جایی هستش که امکان قرار دادن این رکورد برای من وجود داره. نمیدونم حالا شما از طریق اون هم میتونید دسترسی داشته باشید یا نه، ولی اگر دوست داشته باشید، اگر دسترسی داشته باشید میتونید از طریق اون هم دسترسی داشته باشید و کارشو جلو ببرید. اما میریم سراغ اولین سناریوی خودمون. من صفحه خودم رو شیر میکنم. اگر مشکلی توی ارتباط به وجود اومد لطفا به من تذکر بدید. دوستانی هم که این محیط نرم افزار رو نصب نکردن حتما این نرم افزار رو نصب بکنن تا بتونیم تو طول این ترم جلو ببرن کارشون رو، گزارشکار تهیه بکنن و برای من ارسال کنن. همونطور هم که گفتم گزارشکارتون 10 نمره از کل نمره این درس رو شامل میشه. خب اما بریم سراغ بحث اولین سناریویی که میخوایم توی این جلسه در رابطه‌اش با شما صحبت کنیم و ببینیم به چه صورت هستش. خب قاعدتا برای اینکه ما بتونیم سناریوهای خودمون رو پیش بریم و انجام بدیم کارشون رو من این تنظیمات این هم درست بکنم که مشکل برامون به وجود نیاد. خب میایم از قسمت اند دیوایس ها. خب همونطور که جلسه گذشته خدمتتون عرض کردم این قسمت تمام المان ها و تجهیزات شبکه‌ای ما هستش که در اختیار شما قرار میده و میتونید باهاش المان های مختلف رو انتخاب بکنید، به صفحه اضافه بکنید و سناریوی خودتون رو کامل بکنید. خب اما میپردازیم به در واقع اولین سناریوی خودمون. میایم از قسمت اند دیوایس ها. وقتی من میام روی این قرار میگیرم روی هر کدوم از اینها قرار میگیرم اسمهاشون رو این پایین می نویسه. خب من میام از قسمت اند دیوایس ها یکی از در واقع این المان ها که پی سی هستش رو انتخاب میکنم. این المان ها وقتی میام روشون قرار میگیرم اسم کاملش رو توی این قسمت برای ما نمایش میده. خب من یه پی سی انتخاب میکنم. حالا میتونید درگ دراپ کنید یا به همین صورت اینجا انتخاب کنید و اینجا اضافه کنید به سناریوی خودتون. در کنار در واقع این بحث پی سی یه لپتاپ هم میام اضافه میکنم به سناریو خودمون. خب این جلسه ما میخوایم یک سناریو خیلی ساده رو در رابطه‌اش صحبت کنیم و بیشتر تاکیدمون روی جزئیات در واقع هوش این سناریو هستش که تا در واقع پایان این ترم با این در واقع جزئیات خیلی کار داریم و باشون
مهم هستش که اینها رو بلد باشید. خب میریم سراغ این که این دوتا رو به هم دیگه متصل کنیم. قبل از اینکه این دو رو به هم متصل کنیم یک بار دیگه من تعریف شبکه رو براتون مرور کنم. تعریف شبکه چی میگه؟ به ما میگه که ارتباط فیزیکی و منطقی حداقل دو تا دستگاه بر روی یک بستر ارتباطی یا در واقع مدیایی کابل و سیمی که با هدف به اشتراک گذاری منابع و تبادل دیتا. حالا پس قاعدتا ما باید برای اینکه این دوتا بتونن با هم دیگه ارتباط داشته باشن بستر فیزیکی اون رو مهیا بکنیم که هم بستر فیزیکی مهمه و هم در واقع بستر مجازی که اتصال و ارتباط مجازی اونها هم برقرار بشه. خب دوستان ما میایم از این قسمت، از قسمت کانکشن ها و اینجا انواع اقسام کانکشن ها رو در اختیار شما قرار داده. خب اگر در رابطه با اتصال این دو دستگاه یا دو تا دیوایس اطلاعات یا سواد چندانی ندارید، برای ابتدای کار پیشنهاد میشه که از کابل اتوماتیک استفاده کنید که اسمش رو هم اینجا من وقتی روشم می نویسه. خب وقتی که شما میان و از کابل اتوماتیک استفاده میکنید به صورت مستقیم این دیوایس رو به این دیوایس خیلی راحت میتونید متصل بکنید. اما من در واقع استفاده از این رو خیلی توصیه نمی کنم. بهتر این هستش که شما بدونید که برای اتصال بین این دوتا دیوایس چه کابلی مناسبه. ما از هر کابلی نمیتونیم این دوتا رو به هم دیگه وصل کنیم، باید کابل مخصوص خودش باشه. کابل مخصوص خودش چیه؟ میگیم وقتی که شما دوتا دستگاه یا دیوایسی رو دارید که از یک خانواده هستن. خب منظورمون از خانواده یعنی اینجا دیگه وقتی ما میایم تو ان دیوایس ها اینها همه از یک خانواده هستن. خب اینها همه از یک خانواده هستن و شما برای اینکه بتونید این دستگاه ها و دیوایس ها رو به هم دیگه وصل کنید بهترین کابل استریت هستش. عذرخواهی میکنم، بهترین کابل کراس اوور هستش. کابل کراس اوور همونطور که مطرح کردم توی جلسه اول همون کابل تویستد پیر خودمون هستش. خب من میام پس کابل کراس اوور رو انتخاب میکنم و اتصال بین این دوتا رو برقرار میکنم. وقتی که میام روی این کلیک میکنم به من این گزینه ها رو نمایش میده. خب این به این معنیه که شما در واقع به کدوم یک از پورت های این دیوایس میخوای این کابلت رو وصل کنی. میخوای به RS232 وصل کنی، میخوای به USB ها وصل کنی یا به در واقع فست اترنت و پورت در واقع کارت شبکه‌مون وصل کنی. خب پورت های مختلفی داره کامپیوتر دیگه. ما میخوایم به کابل شبکه و فست اترنت وصل کنیم تا اتصال اینها برقرار بشه. USB و پورت های دیگه هم توی سناریوهای دیگه قاعدتا من باید در رابطه‌اش با شما صحبت بکنم و بگم که هر کدوم از اینا رو ما برای انتقال ارتباطات بین توی چه سناریوها و چه شرایطی نیاز داریمش. خب بس من میام فست اترنت این رو انتخاب میکنم و میام در این لپتاپ رو هم فست اترنتش رو انتخاب میکنم و اتصال بین این دوتا برقرار میشه. خب وقتی که شما این دوتا دیوایس رو به هم دیگه وصل کردید نباید تصور اینو داشته باشید که شبکه راه انداختید. چرا؟ چون ارتباط فیزیکی رو شما فقط راه انداختید، ارتباط منطقی هم باید به وجود بیاد. اتصال منطقی و ارتباطات لاجیکال منظورمون IP دادن به دیوایس ها هستش. تا زمانی که شما هر کدوم از این دیوایس هاتون IP نداشته باشن قاعدتا شبکه شما به درستی راه اندازی نشده. خب برای که ما بیایم IP روی اینها ست کنیم حتما حالا تا آخر ترم این توصیه اکید من هستش که بیایم و وقتی IP رو میخوایم به صورت دستی برای دیوایس ها ست کنید اون IP مد نظر خودتون رو پایین این دیوایس ها برای خودتون یادداشت کنید. چرا که امکان داره که از IP های یکسان برای دو تا دیوایس استفاده کنید که این دچار مشکل و خطا میشه. خب
پس ما میایم یک یادداشتی رو از این قسمت من این پایین ایجاد میکنم و خب آی پی که میخوام بدم به این دیوایس رو مینویسم 192 168 1 مثلا 10 با سابنت 255 255 255 0. خب این رو من برای این دیوایس میخوام این آی پی و سابنت رو برای این دیوایس در نظر بگیرم. خب برای این دیوایس هم باید قاعدتا آی پی بذارم دیگه. برای اینکه این کار رو انجام بدم دوباره ننویسم، کلید کنترل رو میگیرم و این رو به این صورت میکشم، درگ دراپ میکنم اینجا. این یک کپی برای من ایجاد میکنه. پس وقتی که روی این برید کلید کنترل رو بگیرید و این رو درگ دراپ کنید بکشین به یه جای دیگه صفحتون، یه کپی براتون ایجاد میکنه. خب اینم من آی پیش رو درست میکنم. شما به این مثلا 10 دادید، بیاین به این 11 بدید بر فرض مثال، یا هر عددی که خودتون دوست داشته باشید. خب حالا وقتی که این دوتا رو برای خودتون اینجا مشخص کردید، راحت تر میتونید برین براش آی پی ست کنید. حالا چجوری ما باید بیایم برای دیوایس هامون آی پی ست کنیم؟ خب این کار خیلی ساده ای هستش، لطفا توجه بکنید تا ما بتونیم جلو ببریم کنیم. خب وقتی که روی هر کدوم از این دیوایس ها کلیک بکنید، یه چنین صفحه‌ای رو برای شما باز میکنه که تصور میکنم هفته پیش روی یه چنین تبی یک سری صحبت‌های کلی رو انجام دادیم که قاعدتا نیاز این قسمت ها رو هم که ماژول های دیوایس ما هستش رو به شما معرفی بکنم در جلسات آینده. یک جلسه رو میذارم کلا رو بحث ماژول ها. خب میریم توی تب دسکتاپ. تب های دیگه ای هم اینجا وجود داره. میریم توی تب دسکتاپ. همونطور که شما اینجا میبینید گزینه های مختلفی رو در اختیار ما قرار داده. خب برای اینکه ما بتونیم آی پی ست کنیم، میایم از این قسمت آی پی کانفیگور نوشته. خب این آی پی کانفیگور رو میزنیم و اینجا برای ما دو دسته آی پی قرار داده شده. قبل از این ما اینجا میتونیم دو نوع در واقع روش برای آی پی ست کردن داریم. یا به صورت استاتیک خودمون میریم دستی آی پی وارد میکنیم که همین کاریه که الان داریم میکنیم، یا من این در واقع این گزینه DHCP رو که بزنم، این خودش میره آی پی برای من میگیره و میاره. حالا اینکه از کجا میگیره و اینها رو ایشالا باز تو جلسات آینده من در رابطه با این DHCP و DHCP سرور کامل صحبت خواهم کرد. اما الان اگه ما بخوایم آی پی بدیم، با آی پی ورژن 4 کار میکنیم. آی پی ورژن 6 حالا نه اینکه کاربرد نداشته باشه، ولی برای بحث آموزش ما شاید یک مقداری توضیحاتش و راه اندازیش یک مقداری دشوار باشه برای شما. به واسطه همین از آی پی ورژن 4 استفاده میکنیم. خب اینجا به من میگه آی پی آدرس تو وارد کن. خب من چه آی پی آدرسی رو باید وارد کنم؟ همون چیزی که اینجا برای خودم نوشتم. خب میام می نویسم 192 168 1 10. به محضی که کلید تب رو بزنم که این در واقع از این حالت سلکتی که روی این قسمت هستم بیاد به سمت پایین، ببینید چه اتفاقی میافته. خودش به صورت دیفالت اون سابنت مسک من رو چیکار میکنه؟ پر میکنه و نیاز نیست که دیگه من دوباره دستی اینو وارد بکنم. خب میتونم برای سناریو و شبکه خودم گتوی تعریف بکنم و DNS داشته باشم که اینها رو ایشالله تو سناریوهای بزرگتر ست خواهم کرد و کاربردش و مزیتش رو خدمتون عرض میکنم. خب وقتی شما این دوتا رو ست کردید، جایی نمیبینید که گزینه سیوی یا اوکی داشته باشه. همینجا شما اگر این ضرب در رو بزنید، این خودش به صورت اتوماتیک چی میشه؟ ذخیره میشه. پس وقتی من اینو میبندم، من یک بار دیگه بیام تو آی پی کانفیگور، میبینید که این چی شده؟ برای ما ذخیره شده. خب این شد روش ست کردن آی پی برای این دیوایس. خب برای این دیوایس هم قاعدتا به همین ترتیب عمل میکنیم. میایم توی دسکتاپ
IP کانفیگور و IP مد نظر خودمون رو وارد میکنیم که خب همونطور که اینجا نوشتیم قاعدتا باید 192 168 1 11 رو بدیم. خب من تب رو که میزنم خودش این رو هم پر خواهد کرد. خب این هم میبندم که میبینید سیو شده. خب این هم به این صورت. خب تا اینجاش پس شما تونستید یک شبکه رو راه اندازی بکنید و تمام اون تعریفی که برای شبکه ما داشتیم رو شما تونستید اینجا پیاده سازی بکنید. خب شما برای ویندوز چجوری میان آی پی ست میکنید؟ شاید خب قاعدتا یه چنین چیزی رو بلد باشید، دانشش رو داشته باشید، ولی یک بار دیگه گفتنش خالی از لطف نیست. خب برای اینکه بتونید برای ویندوز خودتون آی پی ست کنید و به دنیای شبکه متصل بشید، من ویندوز و آر رو میزنم و کلمه ncpa.cpl رو وارد میکنم و اوکی میکنم. خب یه چنین صفحه ای رو میاره که تو همون قسمت نتورک کانکشن های من هستش. خب اینجا به من داره نشون میده که من از طریق دو تا حالا یکیش اترنته که از طریق ADSL خونه هستش و دومی از طریق حالا مودم ایرانسلی هستش که استفاده میکنم به این کامپیوتر متصل میشم. خب من میبینید که اینجا این دیسیبل هستش و این اینیبله. خب برای اینکه بتونید آی پی اینجا رو ست کنید میان کلیک راست میکنید، پراپرتی میزنید، میان توی آی پی ورژن 4 دوباره پراپرتی میزنید. خب اینجا خودش میبینید به صورت اتوماتیک اومده چیکار کرده برای شما در نظر گرفته یا آی پی رو که هر دفعه هم امکان داره متفاوت باشه نسبت به قبل. یه موقعی هستش که شما میخواین خودتون برای خودتون آی پی ست کنید و این استاتیک باشه. خب میایین از این قسمت این رو انتخاب میکنید و اون آی پی مد نظر خودتون رو قرار میدید. خب من یه چنین کاری رو نمیخوام انجام بدم و کنسل رو میزنم. وقتی که شما حالا آی پی ست کردید به دنیای شبکه وصل شدید، قاعدتا یه موقعی هستش که دوست دارید ببینید به شبکه وصل هستید یا نه. شبکه کارا برای اینکه بتونن ببینن به شبکه وصل هستن یا نه اینطوری نمیرن مثلا آدرس گوگل رو وارد کنن ببینن وصله یا نه. میان توی در واقع پنجره CMD خود ویندوز و وقتی که این صفحه CMD یا کامند پرامپت ما باز شد کلمه پینگ 192 168 1 خب من آی پی مد نظری که داشتم الان کامپیوتر رو اون یکی سیستمم خاموشه، به خاطر همین حالا یه آدرس یک سایتی رو وارد میکنم مثلا همون گوگل. خب پینگ میکنم گوگل رو. به محضی که اینتر رو بزنم همونطور که شما میبینید اینجا داره به من چیکار میکنه؟ ریپلای میکنه و نشون میده که ارتباط من با دنیای اینترنت برقراره و یه سری اطلاعات دیگه هم در اختیار شما قرار میده. خب همین کار پینگ کردنی که شما میبینید ما توی ویندوز داریم انجام میدیم تا بفهمیم که خب بالاخره ما وصلیم قطعیم. قشنگ اینجا میبینید گزارش بهتون میده، میگه که از این بسته هایی که ما فرستادیم 4 تا بسته دریافت شد و 0% لاست داریم. اگر یه موقعی میزان لاستتون زیادتر باشه به شما این گزارش ها رو اینجا میده. خب همین کار رو ما بخوایم بیایم توی پکت تریسر انجام بدیم ببینیم آیا این دیوایس رو میبینه یا برعکس این دیوایس رو میبینه. خیلی راحت کاری که انجام میدیم دوباره میایم این روی این گزینه اینو انتخاب میکنیم. خب تو همین تب دسکتاپ ما کامند پرامپت رو اینجا داریم و این رو انتخاب میکنیم. خب باید پینگ کنیم. ما اومدیم این دستگاه رو انتخاب کردیم و به این صفحه منتقل شدیم. خب باید بیایم پینگ کنیم این آی پی آدرس رو. پس میایم میزنیم پینگ 192 168 1 11. خب همونطور که میبینید اینجا هم دقیقا مثل همون حالت در واقع کامند پرامپت ویندوز
یا CMD ویندوز به شما یه چنین اطلاعاتی رو نمایش میده و نشون میده که خب شما متصل شدید و میتونید تبادل اطلاعات رو انجام بدید. خب از این طریق هم شما میتونید بیاین باز دوباره و اون یکی دیوایس رو پینگ بکنید و مورد خاصی از این لحاظ وجود نداره. خب این هم شد از بحث این که پس ما تازه تا اینجا تونستیم چیکار کنیم، یک شبکه‌ای رو به این در واقع یک شبکه خیلی ساده که با حداقل 2 تا دیوایس بود رو تونستیم چیکار کنیم، پیاده سازی بکنیم. خب اما یه سری نکاتی که ما تا آخر ترم باهاش سر و کار داریم و خوبه که از همین اولین جلسه شما بدونید و در رابطش صحبت بکنیم رو من تو این جلسه قصد دارم که در رابطش صحبت بکنم. اگر تا اینجا سوالی، نکته‌ای، نظری هستش بفرمایید، اگر نه که بریم سراغ بقیه موارد. خب بریم سراغ بقیه موارد. خب نکته که باید خدمتون عرض بکنم این هستش که یک سری گزینه هستش که توی این تب در واقع آپشن، گزینه پریفرنس هستش و این گزینه ها رو این جلسه میخوام بهتون آموزش بدم. ببینید ما یک سری گزینه اینجا داریم که توی تب اینترفیس وجود داره و خوبه که این گزینه های مهمی هستش که اینها رو معرفی میکنم و خوبه اینها رو بدونید. اولین گزینه‌ای که مد نظرم هستش گزینه شو دیوایس مدل لیبل هستش و دومی شو دیوایس نیم لیبل. خب این دوتا الان در حالت انتخاب قرار دارن. اگر من این دوتا رو از حالت انتخاب وردارم، یک در واقع اسم و نام لیبل این دستگاه اینجا وجود داشت که پاک شد. شما میتونید برای سناریوهای خودتون شو دیوایس در واقع مود لیبل رو بزنید که اسم دستگاه رو به شما نمایش میده که مثلا میگه که این یه پیسیه که توی محیط پکت تریسر پیاده سازی شده، یعنی توی دنیای واقعی قاعدتاً شکل و ظاهر و شرایط خاص دیگه ای رو داره. این فقط توی محیط پکت تریسر شبیه سازی شده و شما میتونید ازش استفاده کنید. خب پس اسم دستگاه رو با این گزینه و با این گزینه هم شما میتونید چیکار کنید، لیبل دستگاه یا اسم اختصاصی دستگاه رو ببینید که مثلا به این PC 0 در واقع چیکار کرده، نامگذاری کرده، یا به این لپتاپ 0. پس شما میتونید اسم دیوایس هاتون رو به این صورت چیکار کنید، اینجا اضافه بکنید. خب یه موقعی هست سناریوهاتون شلوغه. اگر سناریوهاتون شلوغ بود میتونید بیاین وردارید تا یک مقداری خلوت بشه تا بتونید اون برداشت ها و استنباط های خودتون رو بهتر از سناریو داشته باشید. خب اما گزینه دیگه که وجود داره و مهم هستش اینجا شما بدونید، خب اول من اینو ببندم بهتون نشون بدم. ببینید وقتی من این دوتا دیوایس رو به هم دیگه وصل میکنم، یک مثلث سبز رنگ اینجا داره به من چیکار میکنه، نمایش میده. این مثلث سبز رنگ به این معنی و مفهومه که آقا ارتباط بین این دوتا دیوایس چیه، برقراره. خب من این اومد روی این مورد، خب اشکال نداره. خب برای اینکه ما بتونیم این رو اینجا بتونیم نمایش بدیم، یک گزینه‌ای هستش اینجا به نام شو لینک لایت که به ما نشون میده که این اتصال برقرار هست یا نه. خب اگر من اینو وردارم، همونطور که خب الان من باید اینو ببندم تا این بعد وقتی که میبندم میبینید این مثلثه های سبز رنگ چی میشه، از بین میره و مخفی میشه. ولی بهتر این هستش که شما چیکار کنید، این گزینه رو همیشه در حالت انتخاب داشته باشید تا ببینید که این دوتا دیوایس به همدیگه متصل هستن یا نه و تست کانکتیویتیش رو انجام بدید. حالا پس این گزینه هم بهتون گفتم که شو لینک لایت برای چی استفاده میشه.
خب گزینه دیگه ای که اینجا وجود داره، یه گزینه هست نوشته always show port label in logic workspace. خب این برای چی استفاده میشه؟ همونطور که حالا من اینو بکشم اینور، اینجا الان در حالت انتخاب نیست. من وقتی اینو در حالت انتخاب قرار میدم و صفحه رو میبندم، البته خب اینا بودش الان باعث تعجبه، ولی وقتی که من این رو بر میدارم نباید نمایش داده بشه. درسته. خب این گزینه برای چی استفاده میشه؟ شما وقتی که میاین و کابلتون رو به این دیوایس وصل میکنید، برای خودتون حالا شاید یه موقعی سوال بشه تو سناریوهای بزرگ که من این کابل رو به کدوم یک از این پورت های حالا دیوایس هم وصل کردم. خب یه موقعی که خب سناریوتون بزرگه، میتونید این گزینه رو فعال کنید و بذارید فعال باشه تا بهتون نشون بده مثلا شما این کابل رو وصل کردید به پورت چی؟ فست اترنت 0 این دیوایس، یا این کابل رو هم وصل کردید به فست اترنت 0 این دیوایس. پس اون گزینه هم به شما نمایش میده که شما در این کابل و بستر یا مدیای فیزیکی خودتون رو به کدوم پورت دیوایس متصل کردید. خب اینم از این بحث. یه گزینه دیگه وجود داره اینجا که به نظر مهم میرسه، بحث Enable Cable Length Effect هستش. این برای چی استفاده میشه؟ خب برای اینکه من بتونم این رو معرفی کنم باید برم تو تب لاجیکال، ولی حالا کارش رو بگم. به این صورت هستش که به من نشون میده که اگه طول کابل من زیاد بشه، خب چه زمانهایی طول کابل من زیاد میشه؟ زمانی که این دوتا دیوایس فاصله شون از همدیگه زیاد میشه. وقتی فاصله این دوتا از همدیگه زیاد میشه، به من تأثیرش رو نمایش میده. حالا اینو من برای اینکه نشون بدم میرم تو تب فیزیکال. خب تو تب فیزیکال که یه چنین محیطی رو در اختیار شما قرار میده، من یک جلسه کامل باید در رابطه‌اش صحبت بکنم که این محیط چی هستش، برای چی استفاده میشه و چه کاربردی داره. ولی الان برای اینکه بتونم این گزینه رو آموزش بدم خدمتتون، به صورت خیلی خلاصه وار یه سری نکاتی رو اینجا مطرح میکنم. خب ببینید، اگر من بیام عقب، اینجا شاید مثلا حالا کشور یا شهر تهران باشه و شما میان توی حالا اگر اونجا رو کشور ایران در نظر بگیریم، اینجا میان داخل چی؟ مثلا شهر تهران. خب اینجا مثلا سازمان شما هستش. خب میریم داخل سازمانتون. همونطور که شما اینجا میتونید ملاحظه کنید، اینجا ما چی داریم؟ داخل سازمانتونه که از اتاقهای مختلف تشکیل شده. این هم چیه؟ دیتا سنترتونه که میتونید داخلش سویچ هاتون و روتر هاتون و تجهیزات شبکه رو قرار بدید. خب اون دوتا دیوایسی که ما توی تب لاجیکال اضافه کردیم رو من یه مقدار بزرگتر بکنم. اینجا داره به من چیکار میکنه؟ نمایش میده. من اگه بخوام جفتشون رو انتخاب کنم، جفتشون رو به این صورت در نظر میگیرم و میکشم این طرف. خب پس این دوتا دیوایس رو اینجا داره برای من نمایش میده. خب من توی حالا شاید آفیس خیلی یه چنین نکته‌ای مد نظر نباشه، من میام چیکار میکنم؟ این دوتا دیوایس همو از توی حالا شرکت یا سازمان خودم انتخاب میکنم و یه پله برمیگردونمش عقب، یعنی برمیگردونم توی سطح شهر. برای اینکه این کار رو انجام بدم، یه سری گزینه ها اینجا هستش که خب قاعدتا همه اینها رو توی سناریوها خدمتون عرض خواهم کرد. خب اینجا یه گزینه هستش به نام چی؟ نویگیشن پنل. خب وقتی که اینو شما انتخاب میکنید، به شما این دیوایس هایی که دارید رو نمایش میده و میگه که این دیوایس ها زیر مجموعه کدوم یک از اینها هستش. الان زیر مجموعه آفیستون هست. خب برای اینکه بتونید انتخاب کنید و اینها رو بردارید، حالا دونه دونه باید این کار انجام بدید و ببرید یه پله عقب‌تر، این رو برمی‌دارید درگ دراپ میکنید و میارید اینجا و این هم به همین صورت. خب
وقتی که من این کارو کردم دیگه شما یه چنین دیوایس هایی رو توی سطح آفیستون ندارید. اگه من یه پله با این در واقع گزینه بک لول برم عقب‌تر، میبینید که این دوتا دیوایس رو من اینجا دارم. خب من این دوتا دیوایس رو اینجا انتخاب میکنم. خب نمیشه. خب من یه مقداری زوم کنم که شما بهتر بتونید ببینید صفحه رو. خب ببینید، فرض کنید که مثلا اینجا یه سری خونه هستش، این یه خیابونه و اینجا هم یه سری خونه هستش. شما قصد دارید مثلا این لپتاپتون رو به این حالا من یه مقداری هم مثلا اینجوری، شما قصد دارید که این دوتا دیوایستون رو دو طرف خیابون به همدیگه متصل کنید. نکته که وجود داره اینه که شما چه کابلی وسط استفاده کردید؟ کابل تویستد پیر استفاده کردید. کابل تویستد پیر نکته‌ای که داره اینه که بیشتر از 100 متر رو پاسخگو نیست. یعنی اگر بیشتر از 100 متر بشه فاصلمون، دوتا دیوایس اتصال و ارتباطشون از بین میره. حالا الان این دوتا دیوایس در وضعیتی هستن که فاصله شون بیشتر از 100 متر قرار گرفته. و از کجا اینو میفهمم؟ خب همونطور که میبینید این مثلث ها چی شدن؟ قرمز شدن. خب من از کجا میتونم بفهمم که این فاصله بین این دوتا چقدره که چقدر کمش بکنم؟ شما به محضی که بیان روی این کابل قرار بگیرید، دقیقا به شما میگه که کیبل لنستون 195 متر هستش. خب ما میایم این فاصله رو کم میکنیم، میاریمش زیر 100، ببینیم درست میشه. خب اینو یه مقداری اینجا میاریم و این هم اینجا. خب یه مقداری کم دیگه. خب درست شد فکر میکنم. خب به محضی که ببینید وقتی میاد زیر 100 قرار میگیره، این مثلث ها برای ما چی میشه؟ سبز میشه و نشون میده که این دوتا دیوایس طولشون چی شده؟ از 100 متر کمتر شده و ما میتونیم اینها رو با موفقیت اینجا وصل بکنیم. خب حالا چی شد که ما به اینجا رسیدیم؟ من داشتم به شما گزینه Enable Cable Length Effect رو میگفتم. شما اگر این گزینه رو انتخاب بکنید، یعنی در حالت فعال باشه که خوب هم هست همیشه فعال باشه، دقیقا به شما نشون میده اگر فاصله ها زیاد شد، کابلتون پاسخگو نبود، این تست کانکتیویتیتون چی میشه؟ قرمز میشه و شما متوجه میشید که خب طول کابل هم زیاد شده و باید حالا براش تدبیری یا یه فکری انجام بدم. اما اگر اون گزینه رو فعال نکنید، اگر این گزینه غیر فعال باشه، همیشه این مثلث ها رو به شما سبز رنگ نمایش میده و خیلی شما متوجه نمیشید که خب بالاخره این دوتا دیوایس به همدیگه متصل هستن یا نه. خب که بهتر پیشنهاد میشه که شما این گزینه رو هم در حالت فعال بذارید باشه. حالا گزینه‌های مختلف اینجا وجود داره که من حالا قصد ندارم همه اینها رو الان بهتون آموزش بدم، چرا که توی سناریوهای مختلف خب به یه سری از اینها نیاز پیدا خواهیم کرد و میایم و در رابطه‌اش صحبت میکنیم. در همین حد کافیه تا توی سناریوهای دیگه‌ای که تو جلسات آینده میگیم خدمتتون این رو معرفی خواهیم کرد گزینه‌های دیگر. خب پس ما تا اینجا اومدیم یک سناریوی خیلی ساده ای رو که دوتا دیوایس به این صورت بود رو به همدیگه متصل کردیم و خب یکی از دوستان سوال پرسیدن. خب اگه درست متوجه شده باشم، پرسیدین که توی تبل لاجیکال فاصله مهم هست یا نه. توی تبل لاجیکال بحث فاصله مهم نیست، چون که مثلا شما میبینید که اینو من میتونم اینجا به این صورت بذارم و این هم این طرف بذارم.
فاصله رو به ما اینجا نمایش نمیده و بیشتر به صورت لاجیکالی برای این استفاده میشه که شما بتونید سناریوهای خودتون رو ببندید و در کنار هم دیگه داشته باشید. یعنی هر چقدر شما فاصله بین این دوتا رو هم زیاد بکنید، این مثلث ها رو میبینید که در حالت قرمز رنگ قرار نمیگیرن. ولی توی تب لاجیکال این مهمه که شما فاصله‌ای که در نظر میگیرید چقدر هستش، چون تو تب لاجیکال به صورت واقعی، حالا من اون جلسه‌ای که در رابطه با تب فیزیکال صحبت میکنم بهتون میگم، تو تب فیزیکال یه تبی هستش که واقعا شما به صورت حالا واقعی میخواین شبیه سازیاتون رو انجام بدید. حالا مثلا میتونید کارهای قشنگی رو تو این تب انجام بدید، مثلا یک روتر وایرلسی رو قرار بدید توی سازمانتون و ببینید که چه مقدار مثلا پوشش میده اتاقهای مختلف رو. یه سری کارهای واقعی رو ما توی تب فیزیکال انجام میدیم، ولی توی تب لاجیکال بیشتر برای این استفاده شده که شما بتونید سناریوهای خودتون رو ببندید و خیلی حالا بحث فاصله روی این تب مورد بررسی و بحث قرار نمیگیره. اگر دوستان با سوال دارن بفرمایند. خب بحث پلیساند توی پرفورمنس، فکر کنم منظورتون پریفرنس باشه. خب توی پریفرنس پلیساند، خب این هم حالا میگم گزینه های شاید باید توی سناریوها باید بهتون بگم که مثلا وقتی که پلیساند رو میزنید چه کاربردهایی هست، چه شرایطی هستش که بتونید ازش استفاده کنید. مثلا ساند رو حالا فکر میکنم توی یکی از سناریوها مطرح بکنم که شما وقتی توی سناریوتون تلفن دارید، وقتی این گزینه رو فعال بکنید میتونید صدای تلفن رو بشنوید و یه چنین کارهای قشنگی رو حالا به صورت جذاب انجام بدید. خب دوستان، همونطور که گفتم زمان این کلاس جوری هستش که شما میتونید من سناریوهایی رو که مطرح میکنم رو ببرید و روی سیستم های خودتون ران کنید، اجرا کنید، اون گزینه هایی که گفتم رو ببینید، چون هدف ما این هستش که اینها رو به صورت کامل یاد بگیریم. من میتونم همینطور بیام و برای شما سناریوهای مختلف رو ران بگیرم، اجرا کنم و بریم جلو، ولی هدف این هستش که شما اینها رو به صورت کامل یاد بگیرید. به واسطه همین ادامه در واقع نصف یا تیکه دوم کلاسمون رو به نظر من بهتر هستش که شما روی سیستم های خودتون این رو اجرا بکنید و اگر نکاتی، سوالی، بحثی وجود داره از من بپرسید. حالا این سناریو که به نظر حالا ساده می اومد، ولی توی جلسات آینده حتما این کار رو انجام بدید. باز این جلسه هم دوستان این کار رو انجام بدن، روی سیستم ها اجرا بکنید. من این جلسه رو الان نمیبندم، میذارم باز باشه، سوالاتون رو پاسخ میدم اگر وجود داشته باشه. لیست کلاس ها رو هم که دارم، خواهش میکنم یه مقداری به من زمان بدید تا بتونم ببینم که کیها هستن کیا نیستن و حضورتون رو توی لیست قرار بدم. ولی حتما خواهش من این هستش که روی سیستم ها، در واقع روی سیستم خودتون این پکت تریسر رو نصب داشته باشید و میگم قسمت دوم این کلاس ما باشه این کار کردن شما روی سیستمتون که بتونید این رو به صورت کامل خودتون یاد بگیرید و ازش استفاده کنید. خب پس من لیست رو یه بررسی بکنم و حضورتون رو قرار بدم. شما هم خواهش میکنم که این کار رو انجام بدید. اگر سوالی بود حتما از من بپرسید تا بتونید کامل این مباحث رو یاد بگیرید.
خب به نکته خوبی اشاره کردی، من فراموش کرده بودم. گزارش کار این هفته رو خواهش میکنم حالا در حد نصف صفحه یا یک صفحه نهایتاً، چون مورد خاصی نبود این جلسه ولی بیشتر در این رابطه ما صحبت کردیم. خواهش میکنم که گزارش کارتون رو در حد نهایتاً یک صفحه آماده بکنید و به همون آیدی تلگرام من بفرستید تا بتونم نمرات گزارشکار هم براتون در نظر بگیرم. قاعدتا جلسات آینده ما در رابطه با مباحث پرکاربردتر و بهتری صحبت خواهیم کرد. مثلا جلسه آینده من باید بیام در رابطه با تفاوت بین هاب، سویچ، بریج در رابطه با این موارد باهاتون صحبت بکنم. قاعدتا شاید گزارشکارش به طلبه که بیشتر در رابطهش بنویسید، ولی این جلسه در حد همون یک صفحه نهایتا کفایت میکنه. و حتما هم گزارشکارا رو برای من بفرستید تا بعدا خودتون متصرف نشید.